به نام خدای زیبا سخن. حکایتگوی داستان ثروت بادآورده ملا نصرالدین هستم. بشنوید حکایت شوخی بیجای همسایه پولدار اما خسیس ملا نصرالدین که کار دستش داد. شب به نیمه های خودش نزدیک شده بود و مردم همگی در خواب بودند، اما ملا هنوز بیدار بود. دستهایش را بالا آورد و همانطور که چشم به تیرهای چوبی سقف اتاق دوخته بود با خدا راز و نیاز میکرد. خدایا، ای کریم بخشنده‌ای که هر چیزی به هر کسی بدهی از دارایی و ثروتت کم نمی شود. چه می شود که 1000 دینار به من بدهی که به زندگی خودم سر و سامان بدهم؟ وقتی دستها و سرش را پایین آورد، لحظه‌ای چشمهایش را بست و با خودش فکر کرد که اگر راستی خدا 1000 دینار طلا برای او بفرستد، چه کارهایی میتواند انجام دهد؟ برای همین بود که دلش خیلی شاد شد و وقتی سرش را همراه دستها دوباره بالا آورد، با صدای بلند فریاد کشید: خدایا، 1000 دینار، نه 1 دینار کم نه زیاد، باید 1000 دینار برایم بفرستی که کار و بارم رونق بگیرد. صدای ملا خیلی بلند بود، به اندازه‌ای که از دیوار اتاق او گذشت و به گوش همسایه‌اش رسید. همسایه ملا نصرالدین که بود؟ یک آدم پولدار اما خسیس که دوست داشت سر به سر هر کسی بگذارد و با مسخره کردن دیگران وقت خودش را بگذراند. مرد خسیس با شنیدن صدای ملا با خودش فکر کرد که خوب است نقشه‌ای بکشد و ملا نصرالدین را به قول معروف سر کار بگذارد. با همین فکر 999 سکه طلا را داخل کیسه‌ای کرد. بعد هم پشت دیوار ایستاد و کیسه را به داخل خانه ملا پرتاب کرد. ملا نصرالدین همانطور که با خدا راز و نیاز می‌کرد، صدای جیرینگ سکه‌های داخل کیسه را شنید و چشمایش از حدقه بیرون زد. چه اتفاقی افتاده است؟ این صدای سکه‌های طلا که روی هم غلطیده بود واقعیت داشت؟ آیا خواب می‌دید یا بیدار بود؟ باید توی حیاط را نگاه می‌کرد تا همه چیز معلوم شود. ملا در حالی که قیافه جالب پیدا کرده بود از جا بلند شد و با خودش خیال می‌کرد که 1 یا چند نفر در حیاط خانه پنهان شدند و مواظب هستند. برای همین بود که وقتی از اتاق بیرون اومد، با چشمای از حدقه بیرون زدش همه جا را به دقت نگاه کرد. وقتی نگاهش به کیسه‌ای که درست زیر پایش بود افتاد، ناگهان بر جا خشکید و پاهایش لرزه افتاد. لب‌هایش تکان تکان می‌خورد و کلمه‌های نامفهوم از میان آنها بیرون می‌آمد. دست جلوی دهانش گرفت تا مبادا صدای ناهنجار و بلندی بیرون دهد. هیچ کس نباید از این ماجرا خبردار می‌شد. خم شد و 2 زانو نشست تا بر نرمی انگشتان دستش بتواند کیسه را لمس کند. کیسه پر از سکه بود. صدای جیرینگ سکه‌ها از داخل کیسه بهتر شنیده شد. بی اختیار سرش را بلند کرد و نگاهش که به ستاره ها افتاد خدا را شکر کرد و گفت: پروردگارا، باورم نمی شود که به این زودی حاجت روا شده باشم. بعد کیسه را برداشت و به اتاق دوید. برای اینکه مطمئن شود این کیسه از آسمان برای او فرستاده شده است، در آن را باز کرد و سکه ها را ریخت روی زمین. باید همه آنها را میشمرد تا مطمئن شود 1000 سکه است یا نه. وقتی فهمید یکی از آنها کم است، اول تعجب کرد و وسط سرش را با انگشتان دست خاراند، اما لحظه بعد زیر لب گفت: خدا 1000 سکه برای من در نظر گرفته بود، ولی معلوم است که در شمارش آنها اشتباه کرده. و سرش را بالا پایین کرد و ادامه داد: خدایا، آن یکی را که کم است نادیده میگیرم. بعد سکه ها را توی کیسه ریخت و گلوی آن را گرفت و خوشحال از جایش بلند شد. همسایه خسیس که میدید شوخی او کار دستش داده و ملا نصرالدین همه چیز رو جدی گرفته، بلند شد و آمد توی کوچه و در خانه ملا را به صدا درآورد. وقتی ملا نصرالدین در را باز کرد، مرد خسیس فریاد کشید: سکه هایم را بده. ملا نصرالدین با ناراحتی گفت: نمیفهمم چه میگویی؟ کدام سکه ها مرد حسابی؟ مرد خسیس گفت: کیسه ای پر از سکه را من توی خانه‌ات انداختم، زود برو آن را بیاور. ملا نصرالدین در را هل داد و بست و از همانجا که ایستاده بود گفت: عجب آدم نادانی هستی.
من از خدا چیزی خواستم و خدا همان را برایم فرستاد. مرد خسیس از پشت در فریاد کشید: نزد قاضی میروم و از تو شکایت میکنم. اما مولا نصرالدین که فقط به فکر سکه ها بود اصلا حرف او را نشنید که پاسخی به آن بدهد. به نظرتون همسایه خسیس میتونه سکه هاشو پس بگیره؟ برای شنیدن ادامه داستان با ما همراه باشید و ما رو لایک کنید. فردا صبح مرد خسیس در خانه ملا آمد و به او گفت که باید پیش قاضی بیاید. مولا نصرالدین هرچند که آن شب را از خوشحالی زیاد نخوابیده بود، اما برای اینکه شر همسایه خسیس را از سر خودش کم کند گفت: من را از قاضی میترسانی؟ بعد از خانه بیرون آمد و گفت: بروید. مرد خسیس با عصبانیت چوب دستی خودش را به الاغی که روی آن نشسته بود زد و گفت: زود باش که قاضی منتظر ماست. الاغ چند قدم دوید که مولا نصرالدین فریاد کشید: آهای، چه خبره؟ من پاهایم درد میکنه و نمیتوانم تون راه بروم. مرد خسیس از روی الاغ پایین پرید و با عصبانیت بیشتر از پیش به مولا نصرالدین گفت: تو میخواهی وقت را تلف کنی تا به موقع پیش قاضی نباشیم، اما من از تو زرنگتر هستم. بفرما تو روی الاغ بنشین و من تون دنبال شما میآیم. بعد کمک کرد تا ملا درست حسابی روی الاغ نشست. وقتی چوب دستی او بر پشت الاغ خورد، الاغ و مرد خسیس پا به پای هم شروع به دویدن کردند. اما هنوز راه زیادی نرفته بودند که مولا نصرالدین افسار حیوان را کشید. وقتی الاغ ایستاد، مرد خسیس جلو دوید و در حالی که رنگ چهرهش از شدت ناراحتی سیاه شده بود گفت: دیگر چه شده؟ چرا الاغ را ایستاندی؟ مولا نصرالدین با قیافه‌ای حق به جانب گفت: مرد حسابی، الاغ تون راه می رود و باد به بدنم می خورد. بعد چند تا سرفه کرد و ادامه داد: من پیر شدم و ممکن است سرما بخورم. مرد خسیس با مشت توی سرش کوبید و گفت: من باید برای آدم از خود راضی و ناراحتی مثل تو چه کنم؟ مولا نصرالدین باز هم سرفه کرد و گفت: تو که میخوایی من را پیش قاضی ببری باید فکر این جاهایش را هم میکردی. مرد خسیس عبای خودش را از دوش برداشت و آن را روی شانه های مولا نصرالدین انداخت و گفت: این هم عبا که سرما نخوری. بگو ببینم، گرسنه‌ات نیست تا نان هم برایت بیاورم، یا تشنه نیستی که کوزه آب بخواهی؟ مولا نصرالدین عبا را محکم به دور خودش پیچید و سرش را بالا برد تا بگوید چیز دیگری لازم ندارد که الاغ راه افتاد. وقتی به خانه قاضی رسیدند، مرد خسیس که خسته و کوفته شده بود خودش را زودتر از مولا نصرالدین به قاضی رساند و گفت: جناب قاضی، با هر رنج و زحمتی که بود او را آوردم. مولا نصرالدین با خونسردی افسار الاغ را به چوبه‌ای که بیرون خانه قاضی بود بست. بعد هم آرام وارد خانه شد. قاضی از مولا نصرالدین پرسید: این مرد ادعا می‌کند که یک کیسه پر از سکه‌های طلا در خانه تو دارد. آیا حرف او درست است؟ مولا نصرالدین گفت: او دیشب به خانه‌ام آمد و همین حرف را زد، اما من نمی‌فهمم که از چه حرف می‌زند. قاضی رو به مرد خسیس کرد و پرسید: آیا برای ادعای خود شاهدی هم داری؟ مرد خسیس با ناراحتی جواب داد: نه، ندارم، اما قسم می‌خورم که سخنم راست است. قاضی لحظه‌ای سکوت کرد. به نظرش می‌رسید که مرد خسیس دروغ می‌گوید. در همان لحظه مولا نصرالدین گفت: جناب قاضی، اگر با من کاری نداری دنبال کسب و کار خود بروم که خیلی از روز گذشته است. مرد خسیس جلوی مولا نصرالدین پرید و راه را بر او بست و در حالی که رو به قاضی کرده بود گفت: جناب قاضی، ببینید او چقدر پر رو بی حیاست. حتی این عبای من را هم از دوشش بر نداشته، دارد میرود. قاضی با حیرت از او پرسید: یعنی ادعا میکنی که عبای تو بر تن اوست؟ بعد با همان لحن و صدا از ملا پرسید: ادعای او درست است یا نه؟ مولا نصرالدین که سعی داشت لبخندش را از چشم قاضی پنهان کند، لب و چانه‌اش را جمع کرد و گفت: جناب قاضی، این مرد هر لحظه یک ادعای جدید و تازه می کند. لابد اگر من بیش از این منتظر بمانم ادعا خواهد کرد الاغی که بیرون بستم هم مال اوست. مرد خسیس که چشمهایش همه جا را تیره و تار میدید فریاد کشید: آری جناب قاضی، الاغ هم مال من است. قاضی با شنیدن این حرف از کوره در رفت و به مرد خسیس گفت: چرا ادعای پوچ و بیهوده می کنی؟ من خودم دیدم که تو با پای پیاده به خانم آمدی و او با الاغ. بعد از جا بلند شد و با تندی به مرد خسیس گفت: زود از اینجا برو.
که اگر بیش از این سخن بگویی تو را به جرم دروغگویی و تهمت زدن به دیگران محاکمه می‌کنم. مرد خسیس از خانه قاضی بیرون آمد، در حالی که چشمهایش گریان و پاهایش لرزان و اندیشه‌اش پریشان بود. در همان موقع چشمش به مولا نصرالدین افتاد که جلوی خانه قاضی ایستاده بود و انگار انتظار او را می‌کشید. خواست راه خودش را بگیرد و برود، اما مولا نصرالدین صدایش زد. مرد خسیس ایستاد. مولا نصرالدین در حالی که افسار الاغ را می‌کشید پیش او آمد. اول عبا را از شانه‌هایش برداشت و به او داد و بعد هم افسار الاغ را به دستش سپرد و گفت: این عبا و الاغت. مرد خسیس که باور نمی‌کرد مولا نصرالدین چنین کاری کرده باشد، خیره خیره او را نگاه کرد و خواست حرفی بزند که مولا گفت: دیشب من با خدای خودم راز و نیاز کردم و تو که حرف سخن من را شنیده بودی خواستی سر به سر من بگذاری و مسخره‌ام کنی، اما فکر نکردی که ممکن است من از این شوخی تو ناراحت شوم. من هم به فکر تلافی افتادم و خواستم با تو شوخی کنم و به سر به سرت بگذارم. مرد خسیس کمی حالش که جا آمد و لبخندی کمرنگ بر لبهایش نشست گفت: پس تو میدانی که آن کیسه های پر از تکه طلا مال من است؟ مولا نصرالدین خندید و گفت: آری میدانم. بعد به راه افتاد و ادامه داد: وقتی به خانه رسیدم کیسه پر از سکه های تو را خواهم آورد، 999 سکه را. مرد خسیس پرید و دست مولا را گرفت و بوسید. در همان حال به او گفت: چگونه میتوانم از تو سپاسگزاری کنم؟ مولا نصرالدین گفت: فقط با کسی شوخی کن که با تو شوخی داشته باشد. و به راهش ادامه داد. امیدوارم از این حکایت لذت برده باشید. منتظر کامنت ها و نظرات زیباتون هستم. تا حکایت دیگر، خدا نگهدار.